أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم ولا نقضاهم أجمعين. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بعد از اینکه حمد و ثنا ارگبنا انتن مشاهدین کرام الله سلام عرض به مدت چک این من غتی بحث علمی دولین چک ده بحث علمی روش بودی این من کی 30 سال اسنان لنگی دعوا بودین ده غتی جامعه انوک طلاب نیس مسئله ولایت فقیه طبق ممنای کتاب آقا خمینی آداب سکین انتام ازش دیو میزش جز بس جامعه و حرج و مرج انوکسون دی ولایت فقیه مسئله پو کاملا کتاب البیع انوک آقا خمینی فقپوس ولایت امر اعتبارین ولایت فقها جزئین ولایت فقها طول ائمه ولایتی ولایت فقها عمومیت دیتو نکات کتوید بین تو این چیزی که مقدس منمین مقدس من زیر مسئله پوی که خدا آقا خمینیس کتاب البیع اولی تقسیم پو کی کنتز دیو مسون از ولایت یود زیر بنا صفات باطنی و رتبه انبیاء کا فقها چوک سمسه چیه؟ چونکه صفات کچیک علوم عقلی حسابی که چونکه مرحوم آقا خمینی فقه علوم عقلی گرایش یود کننده فلسفی متأصله یود دونیز انسان سعی وجودی تأثیر جاکتین مثل علم و تقوی و صفات متأصله آغاز زرد اودو توقس مقدس من که ولایت تقوینی توقس من اعتباری پولا که رین مت قیمت معنوی مت دیولا خود آغاز نهج البلاغه خطبه نیسی که استشهاد بس دون از بیان بانا درین گندون لب انجمن صاحب الزمان منبری کنا اعیون چگیز بیان بندوک کی امیر المؤمنین فقه خطبه پو فصاحت بلاغت انگان سیود یعنی معنی بودین فصاحت بلاغت بگن خواهدو چوده این چوکی عموم میگو چه اولا فصاحت بلاغت دول میزر بد که میگو اسپرا مجمل زرشا فصاحت بلاغت دیو این انسان از قواعد حسابی که زحمت بانا قابل فهم یود پی کلام پو نی حضرت از خطبت منمینی که حجت تمام چچین اما حضرت از خطبت سے زیر منبر کانو لما گوچا خورن من کلام پو مجال حجت تمام میشه چچیک دیو نیسن سیدی شخص پوز آیون پوز کورز روایات آیات زیر دون فصاحت بلاغت میتنی دون گوه چوتت لحاظا زیر نهج البلاغه فصاحت یود بلاغت یود یا گول چپتنگ دیانتان دول استار گوشین زحمت استار لطسم رو گوشین 35 سال دی آیونون حوزه علمیه نودوک سیود 35 سال ریاب نهج البلاغه پرانچک مچود به استار گوزنشین بهتری ظهوری حساب چی گما گوچن کلام قرآن نهج البلاغه واسه بالاتر منه قرآن آیاتی ظاهر محکمات اون گما گوید حجت شد منتهانتز قرینه منفصله متصلی اون آیات برگوز دو بس باید بی رگبنا بعد الفحص عن المخصص والمقید حجت شد سر آقا خمینی فقه برداشت بودیو این ولایت اعتباری خواه قیمت منمت حضرت فیق بزدیانو خمینی یا سومتین امامی دی کسال بین استشهاد بطن زرد دیتی تقسیم بو بس اعتباری غیر اعتباری دیو کوریان از سوال بسیاد بین چی؟ سوال بسیاد بین چیا خمینی دی کتاب پیانو برها دی سوال بس بین ولایت فقیه مثال تنسانه دیانو هم كجعل رسول الله امير المؤمنين زرنا او انتخاب فلان و فلان زس دی جواب و سوال که هم ماین مایود دارن دی اعیون بزدین التوزده فعلی صوتی انگا چه جواب تنسید زیر جواب چیک ما تنگ ما جواب تنسید زده
آیا دیانوک اولا نی کلام پولا غلط تفسیر تنده آغا مکارمی فیق پو نز گوی کت سمچین زیر من نز زریود میت نز دیو زریود بحث کوثر یعنوک آغی فیق پوز تفسیر بیانوک کوثری معنای ازهر پو زحرائین و غیر ازهری که ظهور سید زیر من آخویی فیق بی ملق مقیدی بیان بی کنسیدانسیون نز زریود آخویی که شیخ الفقه و اساتیز الفقه کوئی علمی دی استدلال بناز آغا مکارمی دون پولتنگد آغی استدلال بدیوز خونسابت یعنی منظور بدیو این دیو لنگاز گوی کت سنگت زره لنگاز اصلا دیو زر میت دو ینتت سول جاننگا یہ بیان کنن چنچک دیو یعنی انسان لا در منبر چی کنال یوک پیانوک میانکان یوت پنا زاشی گاه هجان علمی چهت یا گاز استا چی که زر بیس برگین پس خود خمینیز برداشت بید نتی ده دیکا چین بحث بگم ما خود ده روی مقاسی بیکا مدن خمینی دی کتاب بیکا بحث بوز یون آماده یون چیزی رنو منطقه طلامون اگر آماده یون نه نز رسائل مقاسی با درس تنگید رسائل مقاسی با درس تنگید شو اصطلاحون ثابت ده کنه ده اصطلاحون جواب پوتی تنگین چی خیلی خوب یاره جو چیه زحمت بجو اولا نالزات روگی اندر یاره سابلو اصطلاحون دو لوشا من دنگتان پتایود لوش بیغا حوزیان دو کنون نارسائل مکاسی بیکا مرحبا یود نیسی رسی یاره یولیان کنون اونلین چیه ساختن جو یادیش از ده مهربانی یاره یود کنید یا رسائل مکاسی بی چو اصطلاحون کوره است که میز مناظری که یون نرا مستقیم توناندو یاره آسان چده نه حاضر یو دیاران نه میز مناظری که یوم متن کتاب پودی کتاب پکلیون چین دی کتابی جمله رنری که از یاران زون چین جو داره یارز دیانوک زیر یود کی دی تقریر بیانوک جو مسئله ولایت فقیه بدیهیات منطقی شتیگ نین زیره نظرن منطقی بدیهیات شتیگ نین نه تصور موضوع محمول کفایت این علم و جزم به نسبت شاید پیکه دو این ولایت فقیه ثبوت بیانوک عظیم فقه هست قدما کن ساکت اکثر متأخرین نیست اکثر متأخرین نیست ده آقای سیستانی زرد انکار کثیر من المتأخرین ولایت الفقیه او تزلزل بعضهم ففیه تزلزل عظیم لی تزلزل عظیم اکثر فقه مثلا کمپانی تصو مثل آیت الله الحکیم تصو مثل آقای سیستانی تصو مثل سعید تصو اکثر لبدیهی میشود پتا دی جواب بکن یاران میدان یا یون زرست ایسا غیان رسائل مقاصد تنگ مچان میرگوز ردا چوکر مردون مسنیاد یادی فیق پسکیود مین مناظری که ده چو اصطلاحون تا کن تو سونز این کن مهربانی یادی شد ده کن تا ده چو اصطلاحون کره یون مقاصد یا نیونا رسائل یا نیونا یون و این سر سیارز ادعا بده چیز رد افتتو عنزا ده معاویه نده اسوم چکن تواقید سجول خانی حکومت بول حضرت اشاره بس این زرد اولا خمینی کتابی خلاف یارس پر زرد آغیف یقص ولایت فقیه مسئله عندی تقسیم بو بانا ولایت فقیه و دی ولایت اعتباری بو کی فقیه عادل لیود کن پیانوک دیو قیمت معنوی و مقدس من زرده امر لم يعتن به الائمه زرده الا اجراء الحق دی الا پوزیرا معنا چی تمچین الا بمعنى بدون کی دی مقدس زره مقدس ممکن بو ممکن گلوشین الا بزره این دی افتت العنز صوص دی نعلن دی که حضرت زرده والله لهي احب الی من امراتكم مشيرا الى نعل لا قيمه لها دي خمینی عبارت بنده مشيرا الى نعل لا قيمه لها دي نعل بجو دي کلا جو دي کلا انسان لا ضرورت ينگون من مقدس میشد یارل توز ده گاچی شک امر بکن حق این اما مقدس می یارا درا دیو مهربانی پتا مندو امر باطل نا طاغوت دون امر حق مقدس من ادن اسکان یارا تفکیک مندو طلحنا زبيرنا عائشنا أهل سقيفس إجرا بس بحكومة لا قرآن أئمة الضلال أئمة الكفر طاغوت
من تحاکم الى الطاغوت زردی الفاظونی که بیان بچین افسون اینجو حوزی ها دوک پلو سمچو قرآنی لحجه میگوه آیاتی لحجه میگوه ائمت ضلال نکفر کنن چکین یک امر اعتباری کی قیمت میکنن حق اینن قیمت میدو کنن چکین مثلا خود ده نعل بو حضرت ابن عباس لمثال تنزل نعل بی که حضرت ید بو ید امانی و مالکی این نسان میلیگن یوندن قیمت معنوی مسون ما عرف مثال تنید داره عرف یانوک یانا پرچنگ زیاد دوهمه گوش کام پلگونه دوان یاری میلیگن یود علم چنگیاسی کنسه دوان یاری میلیگن یود علم بو مقدس و میلیگن یود دوهمه میلیگن یود اما مقدس مین انسان ضرورتی مینا کمت حضرت زرد ابابکر نا عمر نا عثمان لبس بی بیعت بکنی میونیز بس بی بیعت بو قید تنده اما معاویه شخشوش بی زرد ان الذي بايع ابا بكر وعمر وعثمان بايعني دیانیونیز چون سبک هنی بیعت بی که کنسی حکم ظاهریو حضرت از قرآن پیغمبر جعل بس حکومت لزر بمید حضرت لغا حکومت تکوینی چک پیغمبر جعل بس کن بنگیز اده سقیفی که عمر نبکر نفلان لبیعت بکنون کار یونسی آخری عمری 5 سال پیانو حکومت ظاهری که تنسادیون مقوله سنده حضرت از دیو لمضمت بده چک دیو نیسی رسی آقا خمینی فیق بیدی بیان بیانو بی صراحه زرد فقط احقاق حق بندو مقدس میشد داره یارا کامول کلا گون مرگوز بند کلا گون من مقدس شجنه کلا سیرد ngati kamo zuara resi dengan tahafuz bain misle inki ngadi laga yadi laga dohme gyo sadr salat yang gone du muqaddas misad paz yaram muqaddas na batil mashud kadu chot sa batil khorang maqula chikin taqaddus khorang maqula chikin paz agar muawiya na ghair muawiya hukumat kaduma dun tagut na inki du iftatu anzo kila batna allah qimat alha قیمت الله احتاج اومد طاغوت ما هست اما شیء چیزی قیمت مد اما انسان خارج جایز اینجوری اشی باید تو مثل خود دی نه علی مثال په حضرت دی هاتن آقا خمینی دیوگو اگر آقا خمینی فقل دیوگو انا یرا شبهیونس باز نیابت خاصی جعل بس به ولایت کو افتت العنزسون تمام فقها سقی قضاوت یاد به ولایت بسون دی شبهه کتویونه شبهه بینمی منشأ پلستر گز منشأ بچین خمینی نظر ولایت فقیه بو یرا مچود بین یرز دی نظریه کنه لغلنی نافیون ننیس بل اکثر علما از مد زرن مد کنون نگیم بودو پرگوز نه اینکه یرز دیانو تناقض گویی باید بو دستوز دی متن بیگنگا حاضر یو دیان اساقا ساقا تنگن دوگان ما دو گیان زحمت چنگاران نگیم بو مستقیم بالمباشری میسیرس یارس دیانو زرد کی سوره کوثر یانو عالم چیگیس تیسی یا فلان عالم چیگیس زر بنا دول مقابل ویدیو چو چمین جامعی مشکل لالتوس دیو یک چو فیرب چیگین وقتی کی دیا تیسی ممبری گوی کنا یاری زمان مستحل تقریبا یارس تو جامعه پتا یونچین آیت الله عظما شیرازی سید محمد سامسک رهبری فیقوز کو گورنا تجلیل یا تسلیت نامتنس فقیه مجاهد زست خاندان کلا تمجید بس بیت شیرازی شامی خزست جنازه بکنس حرم یا دفن سون اودون لیارا ایوت بی وقت زمان بیانو بیا منبر بکنه اسمس برازست ناسزازست دون گما جامعی مشکل بینه چیز اسپین مت چیز اسپین پس اولا امر معروف دلیل بزرگا سو چیز قرآن روایت تحریف کتو بنا غلط تفسیرات آن دی منکر بو سوز در نهی باز دوله مینگا چیچیک جامعه فرق مد میسرس خود ادون جامعه گوی که دوکسه زره جوه دیگه یوت کنی دی مجموع میون دیو جامعه نین دیو من میان جامعه وجود خارجی سال توب جمن لحاظا دنیا نو چی بارگوس غور بارگوس دی فعلی صوتی ها یاره زره دنگا چا جواب تنگن دوگی یاری جواب چی نگا کنن اس نپاسی حضرت آقا خمینی فیق بس چیه دی ولایت فلان فلان بیدی که مثال لکنز دی جواب بکن گره
قيدي اعتباري كلن مشرب فلسفيان امور اعتباري منشأ اثر من ميديانا بداية تصام معنى اثر بوجود لا يود امر اعتباري بكل بطوري كلي اغي نظر ها اغي ممنوعي كان نا ني نظر انا مشهور اليوم ما دي بحث يوم ما يوزد خويا مشهور اليوم شو تيكسون ولاية مطلقة سابي شرط دليل شرعي سيستاني في قصدي زيرد قاس سوتش ادعاء بنا ديوني كإن مما ذكرنا كنا والدليل أغلين قوي كلوكس سون ده كيان كان مالوس حضرات أغسطاني زيرد ولا بد للمثبت من دفع جميع الشبهات يعني تم مثبتين ونزم مدارين شبهة ما جوابتهم وأن له ذلك كوانتم مدورده مدرنينج يشوفيان مثلا يوم أدجان استاني 사직은 임보 다레 야레즈레 하 yak irade itibar ka asnan lama gen le miskat ku ngacha jawab tangen duk sebab sun yare jawab chi khona tang smamet henga le bamet yari jawab ni sual jwi nani ngacho seyot jawab met payot man ne wilayat faqih dare yare zezde badihi illo badihi ne ulama kun la roshan macha duk di jawab pu chin du kyun چیا خمینیز دیانو کا ولایت فلان و فلان زس فلان فلان ابابکر عمر به ولایت ما تسوزن تشبیه چیا تنظی جواب بکن ما لبامت اما سکات تون مو بس زیر بیاد بو دو ایراد من چیا جامعه پوینتس 30 سال باطل انوک انو تنگنچیک آغیدی کتابی من ذکر یامت به ولایت گنتی طرف نچوس زیر داغ بس نیدیون چوزیود نیدیون کلنگیت ساتپا عین مقتضای حال دیودر چن سکات فین سزرزره مثل اینکه نتان گام نیالیود آزان پو موتو نیت سات پتان کنی علام آزان پو ان نتانت پیر نتان کنی آزان پو کلیریا تانت چیا سنپو آزان علامین مضمون پو میسکی چی گیود دیود سوسپونی اولی که چوز کنی ویدیون نجوباسی مضمون پو چی گیود چون که سنپایا اکوس تفس ان نظر باید پی غرض بدو این جامعه بولنی دیون چوک سیوت مینیانتس 30 سال چیانگا 4 سال دون لنجاب سیگرنه دیا مضمون بو لیگن نرامی که چوسه تانس چی کورز بو که تاکن چی مرنیت پنرگیب نسکات کنزنگیت سات بانگامل تاز غورباز و واقعا دی کتاب پی مطابق ینته من مازر سوک داره یاران ننگی در میان حکم و محل بحث بو دی کتاب بو این دی کتابی که چانسی اشکال علمی که تو غزبانا یاران زمداری این طبق فرمایش آیت الله سیستانی کوئی فیق بزرده تمام شبهان لجواب تن برگوشین سوز مثبتین نیز و انا له ذلك زرده چاچ دیگه بو نا شبهه تنگ دی شبهان گرول نجامع ان وگرا زر به حق یود دومن نجامع زر به حق چچا من و دونا ین خطر یارز ملب چیک چیزر سوق زر بنا یارز دو زرده اگر کتو دی کلام امیر المؤمنین دی ظاهر کلام پو قرآن بیعت بکنی ده میونی باریانو ریاب نه سقیفی ریاب نه بیعت بکنی میونی باریان حکومت با افتات الانظر مثال تانس یا کلیگا مثال تانس یرز ادعا بینو امام زمان فیق ظهور چانا حضرت فیق بسان دیا کسال پو ملچین امام زربتوغا کنتی که حکومت باید بونا افتات الانظر زرچین او دی دلیل تو گر این اصلا امام زمان فقبی بیعت بکنون نه یرا امیر المؤمنین لبیعت بکنونی دوان ده سقیفی گبنا او دونی اشخاصونی تمیز بمچادوک لحاظا مهربانی مهدویت یعنوک لیگن یرز لز بارگوشادوک و هم چانا لا اقل پو غیبت نومانیه و غیبت تو سیدی توس کتاب روایون لا مطالعات مرگوشین امام زمان فقب ظهور چانا خانه کعبی که حلوم الى بیعت الله زر من اولین بیعت بکن بو جبرائیل امین کوی فقب ندسستون شو ملک یونید و کوی اصحاب خاص ده اصحاب خاص نی درجه انگن یاری اقولی مافوق یوتن اودن ده سمگن چکسومیز حضر الله بیعت بید حضرت از تشکیل تنکنی حکومت بکا خدا راضی یود قرآن راضی یود میون راضی یود برکات یود دی ولایتی که امی حضرت فقبوز اعمال باید بیده حکومت کلا دولت کریمه تعز بها الاسلام زیر تعبیر سنسیود اما امیر المؤمنین فقبوز زیرت پیغمبر از نجعل بس به ولایت بو کنتز فانس راح از بس و دیر گم نگا بیعت باسویونس
الذي بايع أبا بكر وعمر وعثمان دنيون से बस دونیز بس بیدی بیعت ظاهری و دی حکومت 5 ساله دو کنن کلی شرایطی که حضرت جول این یک نوع استقراری ظاهری حکومت امام زمان فقه حکومتی وارغنوک امام صادق فقه بز کسل مولد لو ادرکته لخدمته ایام حیاتی چانا دیو چوز یعنی گوٹھا قسپرا میتانگ چا ودونا yang muskil cici ngatang ulama sakedio duk de nidiu rang soso partik na ta'alluq duk cha den rob laz baca de hesab laz baca ngachang falan unis meeting tangsmin ki district pi ka masalan islamiya sukul khatum bayot pi dun e madari gun gamil ghalib jodde degan akhiri ka zarsa nga mustahidun gamana mustahid sunna ta'alluq med dio to alim sunna ta'alluq med pa nga bichare diga dukchin so diu phire binju yang akhirul umuri ka masalan falan qabristan jang da funje sa aba qawaati gonena yang argaz di ka ngachang baslamet yang sunna ta'alluq med nga haq bayan ba jinzerbo di ayne phire bin julasun qabul chachamin والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه